أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خود علیه مسلمانان توطئه کردند. پس از پایان جنگ مسلمانان قلعه‌های آنان را محاصره کردند تا به این پیمان شکنی و تهدید پاسخ دهند. درباره مدت این محاصره روایات گوناگونی وجود دارد. برخی 10 روز، برخی 15 روز، 14 روز و برخی 25 روز ذکر کردند. حضرت میرزا بشیر احمد از بررسی این روایات نتیجه گرفتند که این محاصره حدوداً 20 روز به طول انجامیده است. در این تصمیم گیری حضرت سعد بن معاذ به عنوان داور انتخاب شدند. داستان از این قرار است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پس از محاصره دستور دادند که یهودیان بنی غریظه را اسیر کنند و با طنابها ببندند. حضرت محمد بن مسلمه بر این کار نظارت می کرد. سپس زنان و کودکان را نیز از قلعه‌ها خارج کرده و در مکانی جداگانه قرار دادند و حضرت عبدالله بن سلام را به عنوان ناظر آنها تعیین کردند. تمام آنچه در قلعه‌ها موجود بود از جمله سلاح‌ها، ابزار، پوشاک و غیره جمع‌آوری شد. به این ترتیب مسلمانان توانستند 1500 شمشیر، 300 زره، 2000 نیزه، 1500 سپر چرمی و مقدار زیاد تجهیزات دیگر به دست آورند. همچنین بسیاری از ظروف، خمره‌های شراب و نوشیدنی‌های مسکر یافتند که همه را نابود کردند. تعداد زیادی شتر و دیگر حیوانات نیز موجود بود که همگی جمع‌آوری شدند. در این میان بزرگان قبیله اوس نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و گفتند: یا رسول الله، بنی غریظه همپیمان ما بودند و اکنون به دلیل پیمان شکنی پشیمان و پریشان هستند. لطفاً به خاطر ما از آنها درگذرید. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ابتدا سکوت کردند، اما با اصرار و خواهش‌های پی در پی اوس فرمودند: آیا رضایت دارید که درباره آنها فردی از میان شما تصمیم گیری کند؟ همگی پاسخ دادند: چرا که نه؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: این موضوع به سعد بن معاذ واگذار می شود. در روایت دیگری آمده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که برای تصمیم گیری هر یک از یارانم را که می خواهید انتخاب کنید. پس آنان حضرت سعد بن معاذ را برگزیدند و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نیز این انتخاب را پذیرفتند. حضرت سعد رئیس قبیله اوس و همپیمان بنی غریظه بودند. از این رو افراد قبیله اوس نه تنها احساس آرامش کردند بلکه خوشحال شدند، زیرا می‌پنداشتند که اکنون تصمیم گیری در دست خودشان است. در فرهنگ عرب نیز رسم بران بود که از همپیمان خود حمایت می‌کردند، اما تقدیر الهی تصمیم دیگری داشت و حضرت سعد با قلب پاک و خلوص کامل خدا و پیامبرش صلی الله علیه و آله و سلم را بر همه روابط و علایق برتر دانسته بود. در آن زمان حضرت سعد در مسجد مدینه در خیمه‌ای که رفیده اسلمیه برای معالجه زخمیان برپا کرده بود
اقامت داشتند. رفیده وظیفه داشت به زخمی ها رسیدگی کند و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نیز حضرت سعد را برای مراقبت و معالجه آسانتر در این خیمه جای داده بودند. هنگامی که تصمیم گیری به حضرت سعد سپرده شد، افراد قبیله اوس نزد او رفتند و او را بر الاغی که زینش از الیاف نخل ساخته شده بود و روی آن پشتی چرمی قرار داشت سوار کردند. مهار الاغ نیز از رشته های نخل بود. حضرت سعد مردی درشت هیکل و قوی بودند. مردم دور ایشان جمع شدند و گفتند: ای ابو عمرو، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کار همپیمانان ما را به شما واگذار کردند تا با آنها نیکی کنید، پس بر آنان احسان کنید. عده زیادی از افراد قبیله اوس گرد آمدند، اما حضرت سعد خاموش ماندند. وقتی اصرار مردم بیشتر شد، حضرت سعد فرمودند: اکنون زمان آن فرا رسیده که در راه خدا از سرزنش هیچ سرزنش کننده‌ای نترسم. حضرت سعد نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و مردم نیز در کنار پیامبر نشسته بودند. در روایات بخاری و مسلم آمده است که زمانی که حضرت سعد به مسجد نزدیک شدند، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که در مسجد حضور داشتند و مسجد نیز برای نماز در هنگام محاصره بنی غریزه آماده شده بود، فرمودند: برای احترام به سردار خود برخیزید. و در روایتی دیگر آمده است که فرمودند: برای این بهترین مرد برخیزید. افراد قبیله عبدالاشهل دو صف تشکیل دادند و در حالی که به حضرت سعد خوش آمد می گفتند، او را همراهی کردند تا به نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رسید. سپس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: ای سعد، درباره آنها دستور بده. حضرت سعد عرض کردند: خدا و پیامبرش از من به قضاوت سزاوارترند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: قطعا خداوند به تو دستور داده است که در این باره قضاوت کنی. مردم اوس گفتند: ای ابو عمرو، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تصمیم حلیفان شما را به شما سپرده اند، پس شما با آنها به نیکی رفتار کنید و مصیبت‌های آنها را در نظر داشته باشید. حضرت سعد فرمودند: آیا شما نسبت به تصمیم من در مورد بنی غریزه راضی هستید؟ آنها گفتند: بله، ما از زمانی که شما در میان ما نبودید به تصمیم شما راضی هستیم. یعنی حتی در غیاب شما نام شما را پیشنهاد کرده ایم. از طرف ما اختیار با شماست و امیدواریم که به ما احسان کنید. همانطور که کسی غیر از شما با حلیف خود بنی قنقاع رفتار کرده است. ما شما را ترجیح می دهیم و به تصمیم شما در امروز بسیار نیازمند هستیم. حضرت سعد فرمودند: من تمام تلاشم را خواهم کرد. آنها گفتند: مردم پرسیدند: منظور شما از این که میگویید تمام تلاشم را میکنم چیست؟ حضرت سعد گفت: شما را به عهد و پیمان الهی قسم میدهم، آیا تصمیم من اجرا خواهد شد؟ تا موضوع را بیشتر روشن کنند دوباره پرسید. آنها پاسخ دادند: بله. سپس حضرت سعد به طرف رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم متوجه شد، اما به دلیل جلالت و عظمت ایشان صلی الله علیه و آله و سلم مستقیما به ایشان صلی الله علیه و آله و سلم سخن نگفت و گفت: و افرادی که در آنجا نشسته‌اند نیز این وعده را می‌دهند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و افراد حاضر گفتند: بله. سپس حضرت سعد تصمیم خود را این گونه اعلام کرد: من در مورد آنها تصمیم میگیرم که مردان بالغ آنها کشته شوند و زنان و کودکانشان به اسارت گرفته شوند و اموالشان تقسیم شود و خانه‌هایشان به مهاجران داده شود، نه به انصار. انصار گفتند: ما برادران آنها هستیم و با آنها بودیم. حضرت سعد پاسخ داد:
من میخواهم که آنها از شما بی‌نیاز شوند، یعنی مهاجران به طور آزادانه به کارهای خود بپردازند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: سعد، تصمیم تو مطابق با حکمی است که خداوند بر روی 7 آسمان کرده است. یک روایت هست که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم درباره تصمیم حضرت سعد فرموده اند: در مورد همین تصمیم فرشته خدا در سحرگاه به من خبر داد. حضرت میرزا بشیر احمد در این مورد نوشته اند: بالاخره پس از تقریباً 20 روز محاصره این بدبخت های یهود، آنها یک شخص را به عنوان حکم پذیرفتند که به رغم اینکه حلیف آنها بود، به خاطر اقداماتشان در دل خود هیچ رحم و شفقتی برای آنها احساس نمی کرد و گرچه تجسم عدل و انصاف بود، اما در دلش شفقت در برابر رحمت للعالمین را نداشت. تفصیل این مطلب این است که قبیله اوس با بنو غریزه حلیف قدیمی بود و در آن زمان رئیس این قبیله حضرت سعد بن معاذ بودند که در غزوه خندق زخمی شده و در حال حاضر در صحن مسجد تحت درمان بودند. سوار شده و آمدند و در راه برخی از افراد قبیله اوس با اصرار و بارها از آنها درخواست کردند که غریزه حلیف ما هستند و همانطور که خزرج با حلیف خود قبیله بنو قنقاع نرمی کردند، شما نیز با غریزه با رأفت رفتار کنید و به آنها سختی نکنید. سعد بن معاذ ابتدا به آرامی به سخنان آنها گوش داد، اما هنگامی که اصرار آنها افزایش یافت، سعد گفت: این زمانی است که سعد نباید به ملامت هیچ ملامتگری در مورد حق و انصاف توجه کند. با شنیدن این جواب مردم خاموش شدند. هنگامی که سعد به نزد آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم نزدیک شد، ایشان به صحابه فرمودند: قوموا الی سیدکم، یعنی به پا شوید و به رئیس خود کمک کنید تا از سواری پیاده شود. وقتی سعد از سواری پیاده شد و به سمت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آمد، آن حضرت به او فرمودند: سعد، بنو غریزه به شما حکم دادند و هر تصمیمی که بگیرید برای آنها پذیرفتنی خواهد بود. سعد سپس به افراد قبیله اوس نگاه کرد و گفت: آیا شما به خاطر این عهد و پیمان خدا به این تصمیم که در مورد بنو غریزه میگیرم عمل خواهید کرد؟ مردم گفتند: بله، ما وعده می دهیم. سپس سعد به سمت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم اشاره کرد و گفت: آیا آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم که اینجا تشریف دارند نیز چنین وعده‌ای می‌دهند که به تصمیم من در مورد آنها عمل خواهند کرد؟ آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: بله، من نیز وعده می‌دهم. پس از آن عهد و پیمان حضرت سعد تصمیم خود را اعلام کرد که جنگجویان بنو غریزه کشته شوند و زنان و کودکان آنان به اسارت گرفته شوند و اموالشان در میان مسلمانان تقسیم گردد. هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این حکم را شنید، ناگهان فرمود: لقد حکمت بحکم الله، یعنی این تصمیم شما تقدیر الهی است که قابل تغییر نیست. این عبارت به این معنا بود که تصمیم درباره بنو غریزه در شرایطی اتخاذ شده است که در آن تصرف خدایی به وضوح مشاهده می شود و بنابراین احساس رحم شما نمی تواند مانع آن شود. این امر واقعا درست بود، زیرا بنو غریزه ابو لبابه را به عنوان مشاور خود فرا خوانده بودند و از زبان ابو لبابه سخنی بیرون آمد که کاملا بی اساس بود. بنو غریزه از پذیرش حکم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سر باز زدند و به این فکر کردند که قبیله اوس حلیف ما هستند و به همین خاطر ممکن است با ما مهربانی کنند. همچنین سعد بن معاذ رئیس اوس را به عنوان داور خود انتخاب کردند. در نهایت
سعد در مسیر حق و انصاف به قدری ثابت قدم شد که احساس تعصب و گروه گرایی را کاملا از دل خود زدود و قبل از اعلام تصمیم خود از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عهدی محکم گرفت که حتما به تصمیم او عمل خواهد شد. این تمامی موارد تصادفی نبودند و به طور قطع در پس از آنها تقدیر الهی در حال کار بود و این تصمیم خداوند بود، نه سعد. سعد ابن معاذ به جزئیات اجرای حکم خود اشاره می کند که وقتی حضرت سعد تصمیم خود را اتخاذ کردند، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در روز 9 ذوالحجه به روز جمعه به مدینه بازگشتند. طبق یک روایت ایشان در 5 ذوالحجه بازگشتند، در حالی که ابن سعد نوشته است که ایشان در 7 ذوالحجه به مدینه بازگشتند و آن روز جمعه بود. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند که این قیدی ها به مدینه آورده شوند. بر اساس دستور رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قیدی ها به خانه حضرت اسامه بن زید منتقل شدند و زنان و کودکان به خانه حضرت رمله بنت حارث برده شدند. برخی روایات نیز میگویند که همه این قیدی ها در خانه حضرت رمله بنت حارث زندانی شده بودند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نیز دستور دادند که برای آنها خرما بیاورند و خرماها به صورت وسیع بر روی زمین پخش شدند. مردم خرماهای زیادی آوردند و یهودیان تمام شب با آرامش آنها را تناول کردند. علاوه بر این رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند که سلاح‌ها، تجهیزات و لباس‌ها به خانه حضرت رمله آورده شوند و شترها و بزها نیز در زیر درختان رها شوند تا بچرند. حضرت میرزا بشیر احمد می‌فرمایند که به نظر می‌رسد به دلیل خیانت و سرپیچی بنو غریزه خدایی عدالت حکم به از بین رفتن جنگجویان آنها صادر کرده بود. بنابراین در ابتدا غیبی تحریکاتی برای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در این غزوه رخ داد که نشان دهنده این بود که این یک تقدیر الهی بود، اما خدا نمیخواست که این حکم به وسیله پیامبر خود صادر شود و به همین دلیل از طریق تصرفات غیبی پیچیده رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را کاملا کنار گذاشت و اعلام این حکم را به سعد ابن معاذ واگذار کرد. این حکم نیز به گونه‌ای تنظیم شد که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هیچ دخالتی نتوانند داشته باشند، چرا که ایشان قبلا وعده داده بودند که به هر حال به این تصمیم پایبند خواهند بود. کسانی که بر ایشان ایراد میگیرند یا گاهی جوانان ما را با زهر کلام خود تحت تأثیر قرار میدهند و میگویند که بر بنو غریزه ظلم شده است، پاسخ روشنی وجود دارد که ایشان هیچ گونه حکمی نکردند و تصمیم نیز از جانب حلیف آنان اتخاذ شده بود و خداوند نیز از ایشان عهده‌گیری قطعی گرفت. به هر حال از آنجا که این تصمیم تنها بر خود ایشان تأثیر نمیگذاشت، بلکه تأثیر آن بر تمامی مسلمانان نیز ملموس بود، ایشان صلی الله علیه و آله و سلم حق ندانستند که بر اساس رأی شخصی خود هرچند که به سمت عفو و رحم گرایش داشتند این تصمیم را تغییر دهند. این همان تدبیر الهی بود که با قدرتش ایشان صلی الله علیه و آله و سلم را تحت تأثیر قرار داده و به ناگاه از دهان ایشان این کلمات بیرون آمد: قد حکمت بحکم الله، یعنی ای سعد، این تصمیم تو به حقیقت تقدیر الهی می نماید که هیچ کس توان تغییر آن را ندارد. این کلمات را فرمودند و آرام آرام از آنجا برخاستند و به سوی شهر بازگشتند. در آن لحظه دلشان به خاطر این اندیشه دردمند بود که قومی که ایمان آوردنشان آرزوی ایشان صلی الله علیه و آله و سلم بود، به خاطر بدکرداری هایشان از ایمان محروم مانده و در معرض
قهر و عذاب الهی قرار گرفتند. احتمالاً در همین حین این کلمات پرحسرت را بر زبان آوردند: اگر 10 نفر از یهود به من ایمان می آوردند، به خدا امید داشتم که این قوم نیز به من ایمان می آورد و از عذاب الهی نجات می یافت. زمانی که از آنجا برمی خواستند، به فرمان دادند که مردان، زنان و کودکان بنو غریزه را جداگانه تفکیک کنند. به این ترتیب هر دو گروه را جداگانه به مدینه آوردند و در 2 ساختمان مجزا در شهر گردآوری کردند. و دستور آن حضرت صلی الله علیه و سلم، صحابه که احتمالاً برخی از آنها خود نیز گرسنه بودند، میوه‌های فراوانی برای تغذیه بنو غریزه تهیه کردند. و روایت شده است که یهودیان شب را به خوشگذرانی و نوشیدن میوه سپری کردند. زمانی که صبح شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور دادند که در بازار مدینه گودال‌هایی حفر کنند. از خانه ابو جهم عدوی تا اوجار الزیت حفر کردند. سپس خود تشریف فرما شدند و برخی دیگر از صحابه نیز با ایشان بودند. ایشان مردان بنی غریزه را فرا خواندند و آنها را به صورت گروهی خارج کرده و در این خندق کشتند. هنگامی که آنها را می بردند، به کعب ابن اسد گفتند: نظر تو چیست؟ محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم چه قصدی دارند؟ کسی از آنها پرسید و او گفت: آنچه که شما را بد می آید. مردم به کعب ابن اسد گفتند: نظر تو چیست؟ محمد صلی الله علیه و سلم چه کار می کنند؟ او پاسخ داد: آنچه که شما را بد می آید خواهند کرد، چیزی که شما را خوش نمی آید. هلاکت بر شما هرگز نمی فهمید. دعوت کننده ترک نمی کند و کسی که می رود باز نمی گردد. به خدا قسم حالا تلوار برای شماست، یعنی اکنون هیچ امیدی برای زنده ماندن ندارید. من شما را به چیزی جز این دعوت کردم، اما شما انکار کردید. یهود گفتند: این زمان عصبانی شدن نیست. اگر ما به نظر شما گوش می کردیم، هرگز به عهدی که میان ما و محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بود خیانت نمی کردیم. حیی بن اخطب گفت: حالا این ملامت را کنار بگذارید، دیگر چیزی از شما دور نمی شود، فقط برای تلوار صبر کنید. حضرت علی و حضرت زبیر بن عوام مأمور قتل یهود شدند. به روایت هایی برخی از قیدی ها برای کشتن میان صحابه تقسیم شدند. حضرت میرزا بشیر احمد این جزئیات را به این صورت نگارش کرده است که روز بعد قرار بود که حکم سعد بن معاذ به مرحله اجرا درآید. رسول الله صلی الله علیه و سلم چندین نفر از افراد با تجربه را برای انجام این کار تعیین فرمودند و خود نیز در نزدیکی آنجا نشسته بودند تا در صورت بروز هر گونه مسئله‌ای در حین اجرای حکم بدون تأخیر راهنمایی لازم را ارائه دهند. همچنین اگر کسی درباره مجرمی درخواست رحمت می کرد، ایشان بتواند فوراً تصمیم بگیرد. زیرا اگرچه درخواست تجدید نظر درباره حکم سعد به طور رسمی نمی توانست به محضر ایشان صلی الله علیه و سلم بیاید، اما به عنوان یک پادشاه یا رئیس جمهور ایشان صلی الله علیه و سلم می توانستند درخواست رحم را درباره فردی به دلیل خاصی بشنوند. به مقتضای رحمت ایشان صلی الله علیه و سلم دستور دادند که مجرمان یکی یکی و به طور جداگانه به قتل برسند، به طوری که در زمان قتل یک نفر دیگر مجرمان حضور نداشته باشند. بنابراین هر مجرم به طور جداگانه آورده شد و مطابق حکم سعد بن معاذ به قتل رسید. زمانی که حیی بن اخطب رئیس بنی نضیر آمد، به رسول الله صلی الله علیه و سلم نگریست و گفت: ای محمد صلی الله علیه و سلم، من از این که چرا با تو مخالفت کردم افسوس نمی خورم، بلکه حقیقت این است که کسی که خدا را رها کند، خدا نیز او را رها می کند. سپس به مردم نگریسته و گفت:
در برابر حکم خدا چاره‌ای نیست. این همان حکم و تقدیر اوست. بدین ترتیب زمانی که کعب ابن اسد رئیس بنی غریزه به میدان قتل آورده شد، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به طور غیر مستقیم او را به اسلام دعوت دادند. او گفت: ای ابوالقاسم، من مسلمان می شوم، اما مردم خواهند گفت که از مرگ ترسیدم، پس بگذارید بر آیین یهودی بمیرم. همچنین درباره یهودی دیگری به نام رفاع ذکر شده است که او نیز با زحمت از یک زن مسلمان مهربان درخواست کمک کرد و آن زن به عنوان شفیع او به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم معرفی کرد. بر این اساس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به خاطر آن زن مسلمان رفاعه را نیز بخشیدند. در واقع هر کسی که در آن زمان به عنوان شفیع به ایشان صلی الله علیه و آله و سلم معرفی میشد، ایشان صلی الله علیه و آله و سلم فوراً او را میبخشیدند، که نشان دهنده این است که ایشان صلی الله علیه و آله و سلم به دلیل حکم سعد مجبور بودند. در غیر این صورت تمایل قلبی ایشان صلی الله علیه و آله و سلم به قتل آنها نبود. این امر به روشنی به اتهام ظلم ایشان صلی الله علیه و آله و سلم پاسخ می دهد. بدین گونه مردان بنی غریزه یکی پس از دیگری کشته می شدند تا اینکه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از آنها فارغ شدند و کشتن آنها تا غروب ادامه یافت. سپس گودالها با خاک پر شد. همه این وقایع در برابر چشمان سعد بن معاذ رخ داد و خداوند دعای او را مستجاب کرد و چشمان او را به آرامش رسانید. طبق روایت تاریخی، تنها زنانی که کشته شدند نباته بود که همسر یکی از افراد بنی غریزه به نام حکم بود و او به سوی حضرت خلاد که در کنار دیوار قلعه بنی غریزه نشسته بود سنگی پرتاب کرد و او را زخمی کرد. به همین دلیل او به مجازات قتل رسید. اما برخی از تاریخ نگاران با این روایت موافق نیستند و به نظر آنها به دلیل اختلاط برخی روایات از بنی نضیر یا خیبر و برخی دیگر از قرائن وقوع قتل این زن درست نیست و خداوند بهتر می‌داند. ریحانه بنت زید نیز در میان وقایع ذکر شده قرار دارد. قیدی‌های زن و کودک بنی غریزه در میان مسلمانان مدینه تقسیم شدند. در این میان ریحانه بنت زید که قبلا با مردی از بنی غریزه به نام حکم ازدواج کرده بود به چشم می‌خورد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او را برای خود انتخاب کردند. برخی بر این عقیدند که او اسلام آورد، در حالی که دیگران معتقدند که ایشان او را به عنوان جاریه پذیرفتند و عده‌ای نیز بر این باورند که آن حضرت با او ازدواج کردند. این روایت ها متفاوت هستند، اما هنگامی که به تحقیق این موضوع پرداخته می شود روشن می گردد که سیرتنگاران در اینجا دچار خطا شده اند. نخستین نکته این است که این روایت با واقعیت های تاریخی در تضاد قرار دارد و احتمالاً ساختگی است. اگر هم این روایت حقیقتی در خود داشته باشد، تنها به این نکته برمیگردد که حضرت صلی الله علیه و آله و سلم او را آزاد کرده و او به خانه پدریش بازگشت، جایی که در آنجا وفات یافت. اگر فرض کنیم که این روایت مورد پذیرش قرار گیرد، در آن صورت نیز نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با او ازدواج کردند، نه اینکه او را به عنوان جاریه در کنار خود نگه دارند. چنانکه حضرت میرزا بشیر احمد در توضیح این قضیه می نویسد: بعضی از مورخین اشاره کردند که در میان قیدی‌های بنی غریزه زنی به نام ریحانه وجود داشت که آن حضرت او را به عنوان جاریه در کنار خود نگه داشت. این روایت نیز بهانه‌ای برای طعنه‌های ناپسند سر ولیم میور علیه پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم شده است، اما حقیقت این است که این روایت کاملا نادرست و بی اساس است. به خصوص این که روایت صحیح بخاری که بیان می کند
حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قیدی های بنی غریزه را در میان صحابه تقسیم فرمودند. به وضوح این روایت را رد می کند. اگر آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم قیدی زن را به طور خاص برای خود جدا کرده بودند، قطعاً باید در روایت بخاری به این موضوع اشاره‌ای میشد، اما در بخاری هیچ گونه اشاره‌ای به این موضوع وجود ندارد. افزون بر این، دیگر روایات به وضوح نشان می‌دهند که ریحانه از قیدی ها بود که آن حضرت او را به عنوان احسان آزاد کردند و پس از آن ریحانه به خانواده‌اش از بنی نظیر بازگشت و در همانجا زندگی کرد. علامه ابن حجر که از برترین محققین اسلامی به شمار می رود، این روایت را صحیح دانسته است. اما اگر هم بپذیریم که ریحانه به عنوان قیدی زیر سرپرستی آن حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار گرفته بود، باز هم باید گفت که او قطعاً همسر آن حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم بود، نه جاریه. بسیاری از مورخین که درباره ریحانه چنین روایتی نقل کردند، همزمان تصریح کردند که آن حضرت او را آزاد کرده و سپس با او ازدواج کردند. به عنوان مثال ابن سعد روایتی را به نقل از خود ریحانه آورده که در آن میگوید آن حضرت مرا آزاد کردند و پس از مسلمان شدنم با من ازدواج کردند و مهریم 12 اوقیه و 40 درهم تعیین شد. ابن سعد به صراحت این روایت را در مقابل روایت دیگر که سر ولی میور به آن استناد کرده نادرست و برخلاف واقعیت معرفی کرده است. این مسئله در زمره روایات مشکوک قرار دارد، اما به هر حال این همان حقیقتی است که علمای اهل علم به آن رسیدند. به طور خلاصه همانطور که از روایت بخاری استدلال می شود و در اصابه نیز تصریح شده است، آن حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم ریحانه را به عنوان سرپرستی نپذیرفتند، بلکه او را آزاد کردند و پس از آن او به خانواده‌اش بازگشت و در آنجا ساکن شد. اگر هم این روایت را بپذیریم که آن حضرت صلی الله علیه و سلم او را تحت سرپرستی خود قرار دادند، باز هم باید بگوییم که آن حضرت صلی الله علیه و سلم او را آزاد کرده و سپس با او ازدواج کردند و او را به عنوان جاریه نگه نداشتند. این مطلب را برخی افراد از روایت خود ریحانه نقل کردند، اما صحت آن را تنها خداوند بهتر می‌داند. علاوه بر این لازم است به این نکته توجه شود که در مورد نام، نسب و قبیله ریحانه روایات آنقدر با هم متفاوت هستند که احتمالاً شک در وجود او را معقول نمی سازد. به خصوص با توجه به این که او به عنوان همسر کسی توصیف می شود که قطعاً مشهورترین شخصیت تاریخی در دنیاست. والله اعلم. در مورد تقسیم اموال غنیمت این گونه بود که هنگامی که غنایم جنگی گردآوری شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابتدا سهمی از خرماها جدا کرده و سپس آنها را تقسیم کردند. در این غزوه 36 اسب وجود داشت و برای هر اسب 2 سهم و برای هر سواره و پیاده 1 سهم تعیین شد. شمار زنان و کودکان اسیر به 1000 نفر می رسید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پیش از تقسیم اموال خمس آن را جدا فرمودند. از میان اسیران 5 بخش ساخته و خمس را برداشتند. از آن خمس برخی آزاد شدند، برخی به عنوان هدیه داده شدند و برخی به خدمت گرفته شدند. به همین ترتیب خمس خرماها نیز جدا شد و پس از جدا کردن خمس از هر چیز سهمها تقسیم شدند. برای هر سهم قرعه اندازی می کردند و سهم خمس در قرعه به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تعلق می گرفت. ایشان حضرت مهیمه بن جزع زبیدی را ناظر بر خمس تعیین کردند. سپس 4 بخش باقی مانده تقسیم شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همچنین به زنانی که در جنگ حضور داشتند بخشی عطا فرمود.
از جمله این زنان حضرت صفیه بنت عبدالمطلب، حضرت عماره، حضرت سلیت، حضرت علاء انصاریه، حضرت سمیر بنت قیس، حضرت سعد بن معاذ و حضرت کبشیه بنت رافع بودند. پیامبر صلی الله علیه و سلم حضرت سعد بن عباده را به همراهی گروهی برای فروش اموال خمس شامل اسیران و دیگر اموال به شام فرستادند تا در مقابل آنها سلاح و اسب خریداری کنند. بنابر روایتی حضرت عثمان بن عفان و حضرت عبدالرحمن بن عوف بخشی از آنها را خریداری کردند. اما روایت دیگری بیان می کند که تمام اسیران در مدینه باقی ماندند و به جایی فرستاده نشدند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به تدریج و به رسم احسان برخی از آنها را آزاد می فرمودند، چنان که حضرت میرزا بشیر احمد در تحقیقات خود از منابع مختلف تاریخی آورده‌اند. در مورد زنها و کودکانی که به تصمیم سعد قید شده بودند، برخی روایات نشان می دهد که آن حضرت صلی الله علیه و سلم آنها را به سوی نجد فرستاده بودند، جایی که برخی قبایل نجدی فدیه آنها را پرداخته و آنها را آزاد کردند. با استفاده از این مبلغ مسلمانان برای تأمین نیازهای جنگی خود اسب و سلاح خریداری کردند. اگر این موضوع واقعا رخ داده باشد بعید نیست، زیرا قبایل نجد و بنو غریزه به عنوان حلیف یکدیگر بودند و تنها چند روز پیش از غزوه غریزه در غزوه احزاب نیز علیه مسلمانان به صورت متحد جنگیده بودند. در واقع تحریک اهل نجد سبب شد که بنو غریزه علیه آن حضرت صلی الله علیه و سلم شورش کنند. پس اگر نجدی ها قیدی های حلیف خود بنو غریزه را از دست مسلمانان نجات داده باشند جای تعجبی نیست، اما روایات صحیح نشان می دهد که این قیدی ها در مدینه باقی ماندند و به هیچ جا نرفتند و آن حضرت صلی الله علیه و سلم آنها را طبق معمول در میان صحابه تقسیم کردند. سپس برخی از آنها به پرداخت فدیه خود آزاد شدند و برخی دیگر نیز به عنوان احسان آزاد شدند. بعدها به تدریج و با میل خود مسلمان شدند. از جمله این افراد عطیه غرضی، عبدالرحمن بن زبیر بن باطیه، کعب بن سلیم و محمد بن کعب بودند که همگی مسلمان شدند و محمد بن کعب به عنوان یک مسلمان بزرگوار شناخته می شود. در این زمان اگر این قیدی ها تقسیم یا فروخته می شدند، آن حضرت صلی الله علیه و سلم دستوری صادر کردند که نشان دهنده وسعت رحمت و محبت ایشان نسبت به زنان بود. آن حضرت فرمودند هرگاه زنی تقسیم یا فروخته شود، اگر فرزند کوچکی به همراه داشته باشد نباید او را از مادرش جدا کرد تا زمانی که بزرگ شود. همچنین اگر دو خواهر کوچک باشند باید تا زمان بلوغ آنها را جدا نکنند. این گونه بود که رحمت للعالمین همواره به زنان و قیدی ها احسان می کرد و حتی به مخالفان خود نیز احسان می نمود. اما امروزه وضعیت مسلمانان چگونه است؟ به نام خدا و رسول خدا مردم را از خانه هایشان بیرون می کنند و می کشند و این تنها به از دست دادن عزت مسلمانان منجر می شود. خداوند متعال به این مسلمانان عقل و فهم عطا فرماید. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر